با درود خدمت شما کاربران گرامی وبسایت CWS. در این جلسه از آموزش تعمیرات کارت گرافیک می‌خوایم در رابطه با کریستال اسیلاتور صحبت بکنیم و به صورت مختصر شما رو با کریستال اسیلاتور آشنا بکنیم که یاد بگیرید این کریستال اصلا چی هست و کارایش چیه و چطور اصلا باید تستش بکنیم. در ابتدا بهتره بدونید که کریستال اسیلاتور یکی از مهمترین قطعات در کنار تمامی میکروکنترلرها و پردازنده ها هستش که در روی کارت گرافیک، مادربرد و هر دستگاه الکترونیکی که دارای پردازنده و یا میکروکنترلر هست یک کریستال اسیلاتور قرار میگیره که بتونه در واقع اون تپش داخلی و میشه گفت نوسان مورد نیاز پردازنده رو تامین بکنه. همونطور که در اینجا هم مشاهده میکنید در داخل کارت‌های گرافیک و در کنار GPU یک کریستال اسیلاتور قرار گرفته و این کریستال اسیلاتور کاری رو که انجام میده میاد در واقع نوسان سازی میکنه برای GPU و GPU هم میتونه بر اساس این فرکانس و نوسانی که دریافت میکنه کار رو انجام بده. مثال اگر شما یک کریستال رو مشاهده کردید که مثل این کریستال که در اینجا مشاهده میکنید که روش 16000 نوشته شده باشه، این به معنی 16 مگاهرتز هستش، یعنی اینکه GPU این کارت گرافیک هم با سرعت 16 مگاهرتز در حال نوسان هست، چرا که در واقع هدف کریستال این هستش که بیاد نوسان و یا همون پردازش و فرکانس پردازشی داخل آیسی رو تنظیم بکنه و آیسی هم بر اساس این فرکانس پردازشی بتونه به صورت منظم کارش رو انجام بده و به نوعی میشه گفت زمان و یا سیکل داخلی آیسی رو کریستال ها تنظیم میکنن که با دادن سیگنال این کار رو انجام میده. پس اگر یه وقت این کریستال دچار مشکل بشه و نتونه اون سیکل و فرکانس مورد نیاز رو تامین بکنه، باعث میشه که GPU دچار مشکل بشه و بنابراین شما باید حتما به این مورد هم توجه داشته باشید. کریستال اسیلاتور به حرارت حساسیت دارن، به ضربه حساسیت دارن، بنابراین با استفاده از این دوتا گزینه ما میتونیم با اینکه نقطه ضعف کریستال ها هستش، ولی با استفاده از این دوتا گزینه ما میتونیم که بفهمیم مثلا این کریستال سالم هستش و یا خیر، که این مسائلی که خدمت شما میخوام عرض بکنم تجربی هستش ولی راه استاندارد رو هم خدمت شما عرض خواهم کرد. حالا از کجا بدونیم که اصلا کریستال دچار مشکل هستش یا خیر؟ اولین کاری که باید انجام بدیم و راحت ترین و راه استانداردش اینه که شما از یک اسیلوسکوپ استفاده بکنین، کارت گرافیک رو روی مادربرد یا روی تستر نصبش بکنین و کارت گرافیک رو روشن بکنین، که بهتره روی مادربرد هم این کار رو انجام بدین و تصویر بگیرین از کارت گرافیک. وقتی که کارت گرافیک در حین کار هسته، شما میایین با استفاده از اسیلوسکوپ از کریستال خروجیش رو میگیرید و روی صفحه اسیلوسکوپ در واقع میزان سیک رو مشاهده میکنید. مثلا اگر روی کریستال نوشته شده بود 16 مگاهرتز یا 27 مگاهرتز یا هر عدد دیگه ای رو شما روی کریستال مشاهده کردید، دقیقاً همین عدد رو بدون کوچکترین بالا پایینی در صفحه اسیلوسکوپ هم باید مشاهده بکنید و بذارید به مدت 5 دقیقه حداقل نوسان رو داشته باشه. اگر دیدید که به صورت 5 دقیقه اسیلوسکوپ به صورت پی در پی و منظم این فرکانسی که روی کریستال هست رو نشون میده، این یعنی که کریستال مشکلی نداره و دیگه نمیخواد که به کریستال فکر بکنیم برای خرابی کارت گرافیک و دیگه باید بریم سراغ قطعات دیگه مثل GPU و یا ICI بافر یا قطعات درایور دیگه که در روی کارت گرافیک وجود داره که در ادامه هم بیشتر در رابطه با اونا صحبت خواهیم کرد. ولی اگر مشاهده کردید که خب فرکانسی که روی کریستال نوشته شده روی اسیلوسکوپ دیده نمیشه و این فرکانس کمتر یا بیشتر هستش، دلیل بر خرابی کریستال هستش و کاری که شما در این مرحله باید انجام بدید اینه که بیاید کریستال رو عوض بکنید. کریستالی که روی کارت‌های گرافیک موجود هست حتما نیستش که به این صورت و به شکلی که در اینجا مشاهده می‌کنید باشه، چرا که کریستال‌ها میتونه به صورت مربع، میتونه به صورت در واقع یک استوانه خیلی کوچیک یا حتی به صورت گرد یا دایره وجود داشته باشه، نه دایره توپی، منظور گرد شبیه به خازن، که البته این نوع قدیمیش بود ولی در سری جدید بیشتر به همین شکلی هستش که در اینجا مشاهده کردید. بنابراین حتما شما باید به این مورد توجه داشته باشید.
خود کریستال هم به صورت SMD وجود داره و هم به صورت LMD که خب روی بورد خیلی راحت وقتی مشاهده بکنید تشخیص خواهید داد. ولی از نظر ظاهری تشخیصشون خیلی راحته، چرا که میشه گفتش بدنه تمامی کریستال‌ها به این صورتی که میبینید فلزی هستش و مقدار سیکل نوسانشون یا در واقع فرکانسی که تولید میکنن رو هم روی بدنه کریستال چاپ کردن به صورتی که یک نمونه رو در اینجا مشاهده میکنید. خب حالا میریم سراغ حالت تجربیش. در اینجا مثلا یک کارت گرافیک رو شما دارید که بهش شک دارید که آیا کریستالش خراب هست یا خیر، چرا که مثلا ایراداتی که در جی پی یو وجود داره و مثلا یک کارت گرافیک بعد از نیم ساعت کار کردن دچار مشکل میشه، این یعنی که میتونه کریستال در واقع باعثش بوده باشه که البته در ادامه صحبت خواهیم کرد که علائم خرابی کریستال چیه. ولی راه تستی که وجود داره اینه که شما کارت گرافیک رو روی مانیتور روی کامپیوتر نصب می‌کنین و شروع می‌کنین به کار کردن، یعنی کامپیوتر رو روشن می‌کنین و تصویر می‌گیرین. در حین که کارت گرافیک روشن هستش خیلی آروم باید بیاین با مثلا که پیشگوشتی یک ضربه‌ای به بدنه کریستال وارد بکنید. اگر دیدید که تصویر لحظاتی رفت اومد، تاریک شد، نویز افتاد یا هر چیز دیگه، این یعنی که کریستال دچار مشکل هستش. همین کار رو میتونید با حرارت هم انجام بدین. شما مثلا میاین با هیتر، کارت گرافیک روشن است، البته نه اینقدر که حرارت بدیم به سوزه خراب شه، به هیچ عنوان نباید این کار رو انجام بدین. کامل باید حواستون در این مورد جمع باشه. میاین با هیتر یک حرارت خیلی کمی رو به کریستال میدید، البته فاصله که قطعات دیگه هم آسیب نبینه. اگر باز هم دید که همون نویز افتادن یا رفتن اومدن تصویر و یا کرش کردنی وجود داشت، این یعنی که کریستال دچار مشکل هستش و باید کریستال جدید رو جایگزین بکنید. حالا علائم خرابی کریستال چی هستش؟ همونطور که در اینجا هم به چند تاش اشاره شد، شما کارت گرافیک رو مثلا داخل کامپیوتر قرار دادین، کامپیوتر رو روشن میکنید، یا اینکه یک کامپیوتری داره کار میکنه و در حین کار هر مثلا نیم ساعت یک بار به صورت رندوم، هر 20 دقیقه یک بار، بعضی موقع 10 دقیقه یک بار، لحظات تصویر میره میاد، تصویر یه لحظه سیاه میشه. در واقع انگار که یه مشکلی در تصویر وجود داشته باشه که البته این مشکل نباید به مانیتور و کابل ها ربط داشته باشه، یعنی شما باید از سلامت مانیتور و کابل ها و اتصالات اطمینان داشته باشین. وقتی که مطمئن مانیتور و کابل و تمام اتصالات درست هست، به این روش میشه اطمینان و تکیه کرد. اگر دیدی که تصویر پرشی داره، یا لحظاتی میره میاد میپره یا همچین اتفاقاتی میفته، یا لحظاتی کدر میشه برای یک ثانیه، یه لحظه سیاه میشه و دوباره برمیگرده، این دلیلش اینه که در واقع کریستال دچار مشکل شده و گاهی فرکانس به هم میریزه. وقتی فرکانس به هم بریزه خب قطعا جی پی یو هم سیکل پردازشیش به هم خواهد ریخت و این نظمی که در پردازش داره دچار به هم ریختگی میشه و نتیجهش میشه اینکه یه لحظه تصویر میره میاد یا نویز هایی رو در تصویر میتونیم مشاهده بکنیم. پس یکی از اصلی ترین علائمش این هستش که شما مشکلات مختلفی رو به صورت رندوم، نه یک مشکل خاص رو در تصویر مشاهده بکنید که دلیلش میتونه کریستال باشه. دلیل دیگه و میشه گفت علائم دیگه خرابی کریستال این هستش که شما یک کامپیوتر رو روشن میکنین در صورتی که درایور درست بوده باشه و تمامی مسائل دیگه مشکلی نداشته باشن، حتی خود کامپیوتر. شما کامپیوتر رو روشن میکنین، لحظاتی تصویر میاد و تصویر رو روی صفحه میبینید، ولی لحظه‌ای بعد میبینید تصویر نیست و حتی ممکن اصلا دیگه تصویر نیاد تا اینکه کامپیوتر رو خاموش میکنید، میذارین حتی مثلا چون مشتری بوده که این صحبت رو کرده و من هم این اطلاعات رو خدمت شما انتقال میدم. بذارید اینطوری بگم که مثلا یک مشتری کامپیوتر آورده بود، میگفتش که من این کامپیوتر رو روشن میکنم، اولش تصویر میاد، مثلا بعد از 5 دقیقه تصویر میره دیگه نمیاد و کامپیوتر رو باید خاموش بکنم، بذارم کمی خنک بشه و دوباره روشن میکنم، دوباره تصویر میاد و کار میکنه. یا همچین افت و خیسایی داره. اگر در این حالت مادربرد و بقیه قطعات مشکلی نداشته باشن، مشکل از کارت گرافیک هستش و این مشکل هم باز هم طبق تجربه‌ای که داریم تا 70% به کریستال ربط داشته، چرا که در 70% اوقات وقتی که ما کریستال رو تعویض کردیم مشکل به صورت کامل برطرف شده. بنابراین طبق تجربه‌ای که وجود داره باید بدونید که این مدل مشکلات هم میتونه مربوط به کریستال کارت گرافیک باشه، ولی باز هم تاکید میکنم که اول در چنین شرایطی پارامترهای دیگر رو مثل مشکل در مادربرد، مشکل در پاور، مانیتور و تمامی پارامترهای موجود رو باید چک بکنید، بعد مطمئن بشین که به کارت گرافیک مربوط هستش. و وقتی هم که به کارت گرافیک مربوط شد، اولین گزینه برای این مدل علائم کریستال هستش و به روش‌هایی که خدمت شما عرض شد شما باید بیاین کریستال رو تست بکنید که خب کار خیلی ساده ایه. و وقتی کریستال رو تست کردید اگر سالم بود که خب کاری با کریستال نداریم و اگر سالم نبود کریستال رو باید عوض بکنیم.
حالا اگر کریستال سالم بود این مشکل به جی پی یو برمیگرده، به آی سی آی بافر برمیگرده و به مدار تغذیه کارت گرافیک که در این سری آموزشی به صورت کامل به همه اینها باز هم بیشتر خواهیم پرداخت و کارهای تعمیرات ابیابی رو بیشتر به شما آموزش خواهیم داد. ولی دیگه به کریستال اگر ربط نداشته باشه به سه گزینه اصلی که در اینجا اشاره شد مربوط میشه که باز هم تکرار میکنم که مدار تغذیه کارت گرافیک، آی سی آی بافر و جی پی یو هستش. ولی اگر شما دیدی که کریستال مشکل داره باید حتما کریستال رو تعویض بکنید. موضوع دیگه این که وقتی که شما میبینید که روی کریستال عددی نوشته حتما به اون عدد توجه بکنید و دقیقاً همون عدد رو جایگزین بکنید. ببینید مثلا اگر یک کریستال 16 مگاهرتزی هستش، شما اگر بیاین یک کریستال 27 مگاهرتزی جایگزین بکنید یا برعکس، حتما کارت گرافیک دچار مشکل خواهد شد و به هیچ عنوان کار نخواهد کرد، چرا که خود جی پی یو با فرکانس کریستال هماهنگ شده. یعنی اگر کریستال 16 مگاهرتز، جی پی یو هم 16 مگاهرتزه و اگر کریستال 27 مگاهرتز، جی پی یو هم 27 مگاهرتزه. بنابراین شما حتما باید بیاین همین عدد فرکانس و یا همون کریستال رو در اینجا و در جایی که کریستال رو باید عوض بکنید جایگزین بکنید تا مدار شما کامل بشه و کارت گرافیک بتونه بدون مشکل کار بکنه و حتما به این موضوعات توجه بکنید. خب اینم از بحث کریستال ها. تا اینجا سعی کردم که خیلی کوتاه و مفید و به صورت کاربردی مبحث کریستال ها رو به شما آموزش بدم، بدونید که اصلا علائم خرابی کریستال چی هستش و کاربرد کریستال در مدارات چی هستش، خصوصا در کنار سی پی یو ها و پردازنده ها. خب در جلسه بعدی هم میریم به سراغ ادامه آموزش و میخوایم که بیشتر در مورد مباحث عیبیابی و پیدا کردن عیب صحبت بکنیم و تصمیم داریم که انواع مشکلات کلی کارت گرافیک رو برای شما باز بکنیم که اصلا کارت گرافیک چه مشکلاتی رو شامل میشه، اگر یک کامپیوتر دچار چه مشکلی شد بریم به سمت کارت گرافیک و این مشکلات رو چطور برطرف بکنیم. در این مورد این مسائل بیشتر صحبت خواهیم کرد تا یاد بگیرید که چطور یک کارت گرافیک رو خیلی راحت عیبیابی بکنید و عیبش رو هم برطرف بکنید.